فکر کنید یک روز از خواب بیدار میشین یوتیوب در حساب بانکیتان پول روان کرده. رویا نیست، حقیقت است اگر چینل یوتیوب داشته باشین. و یا هم فکر کنید یک رویا بود، خواب دیدم یوتیوب بر ما پول روان کرده. اگر شما خواسته باشین اینمی رویا را میتونین به حقیقت تبدیل بکنین و یوتیوب واقعا برایتان پول روان میکنه. و اگر شما فکر میکنین برای کسب درآمد از یوتیوب به تجهیزات گران قیمت ضرورت داره مثل نورپرداز، کامرا و لپتاپ اینا، سخت در اشتباه هستین. فقط به یک گوشی ضرورت دارین و به اینمی ویدیو. به خاطر که در این ویدیو برایتان طریقه ساختن چینل یوتیوب را از صفر تا مرحله درآمدش برایتان آموزش میدم. اگر نمیدانید از کجا شروع بکنیم، چگونه چینل یوتیوب بسازیم و چگونه کسب درآمد بکنیم، این ویدیو جواب تمام سوالات های شما است. اگر شما خواسته باشین میتونین با می گوشی ساده میتونین چینل یوتیوب بسازین، او هم پروفشنال، مثل که از لپتاپ میسازه. دیگرها لپتاپ دارن، کامرا دارن، تجهیزات گران قیمت دارن، ولی شما از طریق این گوشیتون میتونین چینل یوتیوب بسازین و مثل ما وره ماهانه هزاران دلار درآمد داشته باشین. حالا شاید شما فکر کنین که تو خود کامرای دیجیتال داره، نورپرداز داره. نه خیر، ما چینل یوتیوب خود را از گوشی شروع کرده بودم و تا فعلا از طریق این گوشی چینل خود را پیش میبرم. تمام ویدیوهای خود را از گوشی شوت میکنم، از این گوشی ویدیوهای خود را ادیت میکنم، ویدیوهای خود را اپلود میکنم، درآمد خود را از طریق این گوشی به دست میارم. حالا از این بیشتر وقت شما را زیاد نمیگیریم، میریم طرف آموزش خود. در این ویدیو برایتان طریقه ساختن چینل یوتیوب را از صفر تا مرحله وریفای کردن چینل یوتیوب برایتان آموزش میدم. یک کمی گلوندر دستم، صدای من شما را اذیت میکنه، معذرت میخوایم چون ماه مبارک رمضان است، دوا خورده نمیتونم، با بزرگواریتان ببخشید. خب آمدیم روی اسکرین گوشی. اینال با دقت ببینین، نقطه به نقطه، مرحله به مرحله برایتان آموزش میتم. به خاطر ساختن چینل یوتیوب گفتم که شما با 4 اپلیکیشن ضرورت دارین. اینال از همه اول بر خود یک دانه جیمیل جور میکنیم و بعد از از طریق اینمی جیمیل خود چینل یوتیوب جور میکنیم. اینال اینجا اپلیکیشن جیمیل باز میکنیم. ببینین وقتی که اپلیکیشن جیمیل باز کردین، اگر از قبل جیمیل داشتین در گوشیتون، این گونه یک صفحه میآید. اینال ما یک جیمیل تازه میسازیم. به خاطر از این کار اینجا بالای 3 نقطه کلیک میکنیم، میاین در پایین اینجا آپشن سیتینگ که است، تنظیمات، بالای این سیتینگ کلیک میکنین و اینجا تمام جیمیل هایی که از قبل در گوشیتون لاگین است برایتان نشان میده. ببینین اینجا که است تقریبا ما 12 دانه جیمیل دارم، چون همه ایش که است یکش صفحه فیسبوک وصل است، یکش تیک تاک، یکش هم چینل یوتیوب، بعضی جیمیل هایی است که من ضرورت دارم دیگه. خب اینجا را ما بلور کردم، نمیخوایم برایتان نشان بدم چون این یک چیز شخصی است. اینال در پایین میایم، اینجا اد اکانت کلیک میکنیم، به خاطر که یک جیمیل تازه میسازیم. اینجا گوگل انتخاب میکنیم و بعد از او این گونه یک صفحه میآید. اینجا شما بالای کریت اکانت کلیک میکنین، اینجا دو گزینه میآید، یکی فور مای پرسونال یوز است، یکی فور ورک اور مای بزنس است. شما گزینه بالا را یعنی فور مای پرسونال انتخاب میکنین و بعد از اینجا نام جیمیل تو را انتخاب میکنین. نام جیمیل ما عبداللطیف استرک شد. این حال بعضی فکر میکنه هر نامی که در جیمیل خود انتخاب کردم همون نام در چینل یوتیوب میباشه. نه خیر، جیمیل جداست، چینل یوتیوب جداست. اینجا ببینین ما به نام خودم جور کردم عبداللطیف استرک، درست است. این حال در پایین نکست کلیک میکنم. اینجا این حال تاریخ تولدتان را نوشته بکنین، هر آن چیزی که در پاسپورتتون نوشته است اونمو تاریخ تولد نوشته بکنین، به خاطر که در آینده ممکن است که شما رمز جیمیلتون را فراموش بکنین. از طریق اینمی تاریخ تولد میتونین دوباره رمز جیمیلتون را بازیابی بکنین. من اینجا نام تاریخ تولد خود را نوشته میکنم. خب من اینجا تاریخ تولد خود را انتخاب کردم و بعد از این جندرش انتخاب میکنم، میل. این حال در پایین نکست کلیک میکنیم و در بالا ببینیم بر من 2 دانه جیمیل خودشان ریکمند میکنه، یعنی بر من 2 جیمیل توصیه میکنه. از زمینا یکش انتخاب میکنه و یا هم کریت یور اون جیمیل آدرس میگه. ببینید در بالا عبداللطیف استرک 229 @gmail.com، عبداللطیف استرک 814 @gmail.com. ما اینا را نمیخوایم، یک ایمیل آدرس آسان و یونیک میخوایم انتخاب بکنیم. از این خاطر اینجا کریت یور اون جیمیل آدرس که است بالاش کلیک میکنیم و بعد از اینجا اینال هر آن چیزی که شما خودتان نوشته بکنید اونم را انتخاب کرده میتونید. فرض مثال من اینجا نوشته میکنم که کشمکش میدیا نوشته میکنم، نه کشمکش میدیا @gmail.com. این را انتخاب میکنم، در پایین نکست کلیک میکنم. ببینید و اینجا رمز جیمیل خود را انتخاب بکنین. میگه اینجا در بالا نوشته کرده کریت استرانگ پاسپورت، میگه اینجا یک رمز قوی انتخاب بکنین. این حال من یک رمز قوی ام انتخاب میکنم. خب من اینجا یک رمز قوی را انتخاب کردم. این حال در پایین نکست کلیک میکنیم و اینجا ببینین جیمیل ما ریویو یور اکانت اینفو میگه، در پایین نکست کلیک میکنیم و بعد از او این گونه یک صفحه میاد. این را در پایین کش میکنیم، آی ایگری را انتخاب میکنیم
خب اینجا جیمیل ما با همین سادگی ساخته شد. ببینید اینجا تمام جیمیل هایی که در گوشی ما لاگین است برایتان نشان میده، ولی این جیمیل تازه ساختیم. اینال از اینجا میبرایم، دوباره میبرایم، مکمل از اینجا میبرایم. اینال میخوایم که چینل یوتیوب جور بکنیم، به خاطر از اینجا اپلیکیشن یوتیوب رو باز میکنیم، ولی قبل از اون باید جیمیل تون را تو وریفیکیشنش باید فعال بکنیم. یعنی دو مرحله ای را میگم. از کجا را فعال میکنیم؟ به خاطر از این کار دوباره اینجا جیمیل تون را باز بکنین و بعد از اینجا اما جیمیل هایی که از قبل در گوشیتان لاگین است اینجا برایتان نشان میده. اینجا بالای نمی لوگو کلیک میکنین و اینمی جیمیلی که تازه ساختین اینمی را در پایین است ببینید من را انتخاب میکنم. اینا ما میخوایم که اینمی دو مرحله از این را فعال بکنیم تا هکرها نتواند که جیمیل ما را یا چینل ما را هک بکنه. از این خاطر اینجا بالای لوگوی خود دوباره کلیک میکنیم و اینجا گوگل اکانت میگه، بالای گوگل اکانت کلیک میکنیم. اینال در تنظیمات جیمیل خود آمدیم. اینجا ببینین هوم پرسونال اینفو ایرا طرف چپ کش میکنین، یک اپشن است به نام سکیوریتی میگه، بالای نمی سکیوریتی کلیک میکنین و بعد از یک کم پایین میایین. اینجا ببینین توست وریفیکیشن است، ایرا باید فعال بکنین. اینجا بالای انمی توست وریفیکیشن ما کلیک میکنم و بعد از او این گونه یک صفحه میآید. ببینین در بالا نوشته کرده توست وریفیکیشن، ایرا باید شما فعال بکنین. به خاطر فعال کردن از او اینجا اد فون نمبر میگه، بالش کلیک میکنین و بعد از او اینجا شماره موبایل تون را میتین. ببینید اینجا افغانستان هم است، بیرق میبینین، بالای بیرق کلیک میکنین، افغانستان هم است، ایران هم است. من فعلا در ترکیه هستم، از این خاطر کشور ترکیه را انتخاب میکنم. من اینال اینجا من شماره موبایل خود را نوشته میکنم. خب من اینجا شماره موبایل خود را نوشته کردم. اینال در پایین نکست کلیک میکنیم. اینال در شماره ما کد میآید، منتظر میباشیم. اینجا کد بر ما آمد، چند است؟ 88 54 88 54 47. اینجا کد آمد، کدم ما اینجا تایید کردم و بعد از او وریفای کلیک میکنم. ایدینگ پون نمبر میگه، منتظر باشین. ببینین تارن آن توست وریفیکیشن فعال شد. اینال در پایین دن کلیک میکنم. اینال ببینین ای فعال شد. اینال هر کسی که اینمی ایمیل و رمز ایمیل ما را داشته باشد بدون اجازه ما نمیتونه که وارد جیمیل ما شود. ای از چینلتان از جیمیلتان محافظت میکنه، این را باید فعال بکنین. خب اینال میریم یک چینل یوتیوب جور میکنیم. به خاطر ساختن چینل یوتیوب اینجا اپلیکیشن یوتیوب رو باز میکنین و بعد از اینجا از قبل اگر کدام جیمیل در گوشیتون لاگین باشه این گونه برایتان نشان میده. شما چیکار میکنین؟ اینجا بالای لوگویتان کلیک میکنین و بعد از اینجا سویچ اکانت میگه، بالای سویچ اکانت کلیک میکنین و بعد از اینجا تمام جیمیل هایی که در گوشیتون لاگین است برایتان نشان میده. مثلا اینجا ببینین افغان آنلاین تیپس از ما لاگین است، 63900 سابسکرایبر دارم، یعنی یک چینل یوتیوب است. اینجا زیاد جیمیل دارم، ما اینا را برایتان نمیخوایم نشان بدم چون یک چیز شخصی است، ایرا خودتان میفهمین. اینال اینمی جیمیلی که ما تازه ساختیم ایرا بالش کلیک میکنیم، این جیمیل است به نام عبداللطیف حسیر جور کرده بودیم. نه اینال بالای اینمی جیمیل خود یک بار کلیک میکنیم، این لاگین شد و اینال یک دانه چینل یوتیوب جور میکنیم. به خاطر ساختن چینل یوتیوب دوباره اینجا بالای لوگوی خود کلیک میکنیم و بعد از او اینجا در بالا ببینین یک گزینه است به نام کریت ا چینل میگه، بالای اینمی کریت چینل کلیک میکنیم و اینال اینجا سه گزینه برایتان میده. پیکچر یعنی لوگوی چینلتون انتخاب بکنین، نام چینلتون انتخاب بکنین و هندل چینلتون انتخاب بکنین و بعد از او کریت چینل کلیک میکنین، چینلتون ساخته میشه. من اینجا بالای اینمی لوگوی خود کلیک میکنم، بالای اینمی کامera یک بار دیگه برایتان نشان بدم. پیکچر که میگه طرف راست ببینین آپشن کامera است، بالای اینمی کامera کلیک میکنین، گالری را انتخاب میکنین، از گالری گوشیتون یک عکس انتخاب میکنین، یک لوگو را باید از قبل بسازین. من فعلا هیچ گونه لوگویی ندارم، این خوش شانسم بودم اینجا لوگو بود. من فرض مثال اینمی لوگو را انتخاب میکنم به نام اسکیل تیوی است. درست است. وقتی که را شما انتخاب کردین در پایین سیو از پروفایل پیکچر کلیک میکنین، این لوگوی چینلتون شد و اینال نیم چینل میگه، نام چینل اینال انتخاب میکنیم. من به نام کشمکش میدیا میمانم. خب این نام عبداللطیف حسیر را پاک میکنم، کشمکش این نام چینل ما شد به نام کشمکش میدیا. درست است. اینال در بالا سیو کلیک میکنیم، نام چینل ما شد کشمکش میدیا و اینال هندلش هم ببینین کشمکش میدیا آمد، اتومات میآید. وقتی که شما لوگویتون را انتخاب کردین، نام چینلتون را انتخاب کردین، هندلتون را انتخاب کردین، اینال بالای کریت چینل کلیک میکنین، چینلتون به همین سادگی ساخته میشه. اگر خواستین نام چینلتون را میتونین به انگلیسی هم نوشته بکنین، من با فارسی نوشته کردم. اینال چینل ما ساخته شد و اینال دوباره بالای لوگوی خود کلیک میکنیم، اینال دیسکریپشن چینل ما را و یا هم بعضی تنظیمات دیگه وجود داره، اینا را اینال تنظیمات جور میکنیم. به خاطر از اینجا ویو چینل است، بالای اینمی ویو چینل کلیک میکنیم و اینال دیسکریپشن نوشته میکنیم. به خاطر از اینجا آپشن پنسل است، بالای پنسل کلیک میکنیم. اینجا ببینید نام چینل ما است، هندل است،
اینی هم URL یا لینک چینل ماست و اینجا دیسکریپشن است. گزینه چهارمی بالا اینم پنسل کلیک کرده یک دیسکریپشن نوشته میکنین. فرض مثال ما تیز کرده یک دیسکریپشن نوشته میکنم. خب من فقط اینم قدر نوشته کردم تا وقت شما را زیاد نگیرم. سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به چینل کشمکش میدیا. اینال باقی ماندهش خودتون نوشته بکنین، من نمیخوام وقت شما را زیاد بگیرم. خوش آمدیم به چینل کشمکش میدیا. در این چینل ویدیوهای سرگرمی، تفریحی یا ویدیوهای چالشی اپلود میشه. آرزو دارم که از ویدیوهای ما لذت ببرین و برای حمایت از ما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنین. این گونه نظر به مو چینلتون یک دیسکریپشن نوشته میکنین و بعد از اون در بالا سیو کلیک میکنین. اینجا دیسکریپشن تون هم نوشته میشه. با این حال در بالا یک چیز ما کمبودی داره. چی است؟ عکس کاور است. اینجا بالا نمی کامera کلیک کرده عکس کاور هم انتخاب میکنیم. چوز فرام یور فوتوز است، این را انتخاب میکنیم و این حال از گوشی خود یک عکس کاور انتخاب میکنیم. من فعلا عکس کاور ندارم، از این خاطر یک عکس به طور مثال میمانم تا وقت شما را زیاد نگیره. خب طریقه ساختن عکس کاور چینل یوتیوب هم برایتان در ویدیو بعدی ان شاء الله آموزش میدم. خب در عکس کاور من اینمی عکس خود را انتخاب میکنم. اینم اینجاش میمونم. فرض مثال ببینید اینجا برایتان عکس کاور بیاز برایتان نشان میده. آل دیوایس که میگه اینجاش فقط در گوشی برایتان نشان میده و دسکتاپ که است تا اینجاش کسایی که از طریق لپتاپ ویدیوهای شما را چینل شما را تماشا میکنه تا اینجاش نشان داده میشه و کسایی که از طریق تیوی یعنی تلویزیون تماشا میکنه تا اینجاش برایتان نشان میده. در بالا سیو کلیک میکنیم و هم که است عکس کاور ماست، عکس کاور یوتیوب ما. ببینید در پشت سر آمد. ایرم من به طور مثال اپلود کردم. گفتم که وقت شما را زیاد نمیخوایم بگیرم و اینال تنها چیزی که مونده و خیلی حساس است و خیلی مهم است وریفای کردن چینل یوتیوب است. با شماره موبایل باید چینل خود را وریفای بکنیم. به خاطر از در پایین ببینید نوشته کرده create content on any device میگه. بالای create کلیک کرده اینجا شما میتونید ویدیوهای کوتاه اپلود بکنید. create short ویدیوهای طولانی هم لایف هم رفته میتونین. create post هم، ولی شما لایف هم ویدیوهای طولانی رو هم تا وقتی شما اپلود کردن نمیتونین تا وقتی که شما چینلتون را وریفای نکنین. این حالا ما را وریفای میکنیم. به خاطر از چیکار میکنیم؟ اینجا آپشن پلاس است، بالای پلاس کلیک میکنیم و بعد از اینجا کامری گوشی ما باز میشه. با چیکار میکنیم؟ اینجا گزینه ویدیو را انتخاب میکنیم و بعد اینجا گالری ما باز میشه. فرض مثال ما یک ویدیو را اپلود میکنم. خب کوشش بکنین که یک ویدیو طولانی اپلود بکنین تا همین چینلتون وریفای شه. از من این 19 دقیقه را انتخاب میکنم، بالاش کلیک میکنم و بعد از در پایین نکست کلیک میکنیم. اینجا ببینید ویدیو ما آمد. اینال ما میخوایم که چینل خود رو وریفای بکنیم. اینجا کسب درآمد از اینستاگرام آموزش داده بودم. تایتلش نوشته میکنیم کسب درآمد از اینستاگرام. خب این تایتل ویدیو ما شد کسب درآمد از اینستاگرام. درست است. اینال ما میخوایم که در ویدیو خود یک عکس کاور انتخاب بکنیم یا مو تامنیل به حساب اینجا برایتان نشان میدم. عکس تامنیل یا کاور تا وقتی ما اینجا انتخاب کردن نمیتونیم تا وقتی که ما چینل خود را وریفای نکنیم و به خاطر اضافه کردن تامنیل بیاز بر ما میگه که اول تو چینل تا وریفای کو. اینجا ببینید در بالا آپشن پنسل است، بالای پنسل کلیک میکنیم. اینجا ببینید این گزینه آمد وریفای یور اکانت میگه. اینجا در پایین وریفای کلیک میکنیم و بعد از اینجا شماره موبایل تو را نوشته میکنین. اگر افغانستان هستین، اگر ایران هستین، در هر مملکتی که هستین این را وریفای کرده میتونن. کسایی که در افغانستان هست فعلا فقط سیم کارت افغان بیسیم کار میته. اریبا و اتصالات و روشن قبول نمیکنه. اگر کسایی که افغان بیسیم داره شماره افغان بیسیم تو را نوشته بکنین. خب من اینجا شماره موبایل خود را نوشته میکنم. خب من اینجا شماره موبایل خود را نوشته کردم و بعد اینجا دو گزینه میآید، تکست می یا کال می. شما اینجا تکست می را انتخاب میکنین، یعنی بر ما باید کد بیاید. در پایین نکست کلیک میکنیم. این حال منتظر می باشیم بر ما کد میآید در گوشی ما. خب این کدم آمد 3457 84 فون نمبر وریفاید میگه. ببینید ما همی که کد وارد کردیم چینل یوتیوب ما با شماره موبایل وریفای شد. این حال دوباره بالای پنسل کلیک میکنیم. این حال ما میتونیم که عکس کاور به ویدیو خود انتخاب بکنیم. ببینید من فرض مثال این عکس کاور انتخاب میکنم و بعد در بالا دن کلیک میکنم. اینجا ببینید عکس کاور اضافه شد و این حال ما میتونیم که اد دیسکریپشن نوشته بکنیم. در مورد این ویدیو تان یک دیسکریپشن نوشته میکنین. این گونه من به طور مثال گفته هستم. خب و بعد از اینجا میبراین اینجا ویزیبیلیتی را انتخاب میکنین. سه گزینه میاد انلیسید انتخاب میکنیم. از اینجا میبرایم و بعد از اینجا لوکیشن میگه لوکیشن انتخاب میکنین، یعنی ویدیوتون در کدام کشور دیده شوه یا اگر این را انتخاب نکنین اپشنال است، هیچ مشکل نیست. اد تو پلی لیست میگه. بالای پلی لیست کلیک کرده
اینجا فعلا پلیلیست نداریم. طریقه ساختن پلیلیست ان شاء الله در ویدیوهای بعدی برایتون آموزش میدم. در این ویدیو فقط طریقه ساختن کانال یوتیوب برایتون آموزش دادم. این حال از اینجا میبرایم اینمی ویدیو را میتونیم که از وایت استودیو هم ببینیم. من فقط این ویدیو را به خاطر وریفای کردن کانال یوتیوب خود، یعنی چگونه کانال یوتیوب خود را با شماره موبایل وریفای بکنیم، این را برایتون آموزش دادم. این حال کار ما که است فقط به می وایت استودیو بند است. خب اینمی اپلیکیشن وایت استودیو را باید در گوشیتون اینستال بکنین و بعد از اینجا وایت استودیو را باز بکنین. اینجا ببینید کانال یوتیوب افغان اونلاین تیپس بیاز از قبل لاگین است. اینقدر سابسکرایبر ماهانه میآید، اینقدر بازدید دارم، درآمدش فعلا نمیخوایم نشان بدم، بلور کردیم. این حال چینل تازه‌ای که ساختیم او را لاگین میکنیم در اینجا. به خاطر از اینجا بالای این لوگو کلیک میکنیم و بعد از اونجا سویچ اکانت است، بالای سویچ اکانت کلیک میکنیم و این حال تمام جیمیل هایی که در گوشیتون لاگین است اینجا نشان میتم. ما میایم در پایین اینمی کشمکش میدیا را که تازه ساختیم ای را لاگین میکنیم. ببینید اینجا کشمکش میدیا آمد. فعلا سابسکرایبرش 0 است، واچ تایم 0 است، ویدیو آپلود نکردیم. این حال اگر خواستین اینجا میتونین تنظیمات چجور بکنین. اینجا آنالیتیکس است، بالاش کلیک میکنین. در 28 روز گذشته کدام ویدیوتان بازدید خوب گرفته اینا را برایتان نشان میده. فعلا ما هیچ گونه ویدیو آپلود نکردیم، از این خاطر هیچ چیز را برای ما نشان نمیده. و این حال به خاطر درآمد باید ویدیو آپلود بکنیم، 4000 ساعت واچ تایم و 1000 سابسکرایبر را پوره بکنیم. هر وقتی که شما پوره کردین از اینجا شما دیده میتونین. اینجا آپشن دلار است، بالاش کلیک میکنین، این گونه یک صفحه میآید. اینا رو در پایین میریم. ببینیم به خاطر درآمد شما باید 1000 سابسکرایبر را پوره بکنین و 4000 ساعت واچ تایم پوره بکنین و یا هم اگر ویدیوهای کوتاه آپلود میکنین در 3 ماه باید 10 میلیون بازدید بگیره ویدیوهایتان. اینجا در پایین ببینین توست وریفیکیشن هم کامپلیت است. فالو کامیونیتی گایدلاینز یعنی قوانین یوتیوب هم ما مراعات کردیم. تمام چیزی که یوتیوب گفته بود ما انجام دادیم، یعنی چینل یوتیوب خود را ساختیم، لوگو آپلود کردیم، عکس کاور آپلود کردیم، دسکریپشن نوشته کردیم و با شماره موبایل خود وریفای کردیم. اینجا تایید شد. تنها چیزی که باقی مونده اینم 1000 سابسکرایبر و 4000 ساعت واچ تایم است. و این حال بعض تنظیمات خیلی مهم دیگه وجود داره که باید او را شما از طریق گوگل کروم انجام بدین. این را از طریق وایت استودیو هم انجام دادن نمیتونین، از طریق اپلیکیشن یوتیوب هم انجام دادن نمیتونین. کسایی که لپتاپ نداره فقط اینجا گوگل کروم رو باز بکنین و بعد از او اینجا یوتیوب میآید، یوتیوب سرچ میکنین، باز میکنین. وقتی که چینل تان به شکل دسکتاپ سایت باز شد این حال اینجا کاستماایز چینل میگه، بالای اینمی کاستماایز چینل کلیک میکنین. این حال ببینید چینل تان به شکل دسکتاپ سایت از طریق گوگل کروم باز میشه، مثل که از کامپیوتر باز میشه. وقتی که این گونه باز شد این حال در پایین ببینید اینجا آپشن تنظیمات است. من برایتون زوم میکنم، بالای این تنظیمات کلیک کرده من برایتون نشان میدم. بالای اینمی تنظیمات کلیک کرده این حال اینجا تنظیمات چینل تان را منظم جور بکنین. ببینین گزینه اول جنرال که است، USD دلار است، درآمدتان با کدام کرنسی باشه. من دلار انتخاب کردم، شما اینجا لیره ترکیه را انتخاب کرده میتونین، یورو را، افغانی را. من دلار انتخاب کردم. اینجا بالای چینل کلیک کرده اینجا ببینین اینمی کلمات یا لغات هایی که مربوط چینل تان میشه اینجا در کیورد نوشته میکنین. مثلا من در چینل افغان اونلاین تیپس خود چی را برایتون آموزش میدم؟ کسب درآمد از فیسبوک برایتون آموزش میدم، کسب درآمد از تیک تاک، کسب درآمد از یوتیوب، طریقه ساختن اکانت تیک تاک، طریقه ساختن اکانت اینستاگرام، اینا رو برایتون آموزش میدم و تمام اینمی کلمات ما در اینجا نوشته کردم. و گزینه دوم ادوانس سیتینگ است. اینا گزینه دومی را انتخاب میکنیم. فیوچر است، ببینین تمامش تکمیل شده. اپلود دیفالت است، بالای اپلود دیفالت کلیک میکنیم. اینمی نام چینل تا اینجا تک میکنین. اینا را در ویدیو بعد برایتون آموزش میدم. درسته؟ در پارت دوم. این پارت اول بود. در ویدیو بعد اینمی تنظیمات برایتون آموزش میدم که چگونه باید این تنظیمات جور بکنین مطابق اینمی چینلتون که هر وقتی که شما ویدیو آپلود میکنین ویدیوهایتان بازدید بگیره. تا وقتی که اینمی تنظیمات شما جور نکنین ویدیوهایتان اگر شما روزانه 10 دانه ویدیو آپلود بکنید ویدیوهایتان بازدید نمیگیره. اینی بود طریقه ساختن چینل یوتیوب. آرزوام ویدیو مورد پسند شما قرار گرفته باشد. تا ویدیو بعد همه شما را با لایک پاک میسپارم. منتظر پارت دوم باشین.